یه صدا از عمق تاریکی گفت: بلند شو، وقتشه. نه چشم داشتم نه بدن. فقط بودم. بوی آهن می اومد و صدای نفس کشیدن ریل. باورتون میشه مترو با من حرف میزد؟ بهش گفتم داریم کجا میریم؟ گفت میریم تا به خودت برسیم. ریل تکون خورد و اولین ایستگاه از دل تاریکی بیرون اومد. بلندگوی مترو خواند: ایستگاه نبودن. همه چیز بی صدا بود. یه مرد روبروم نشسته بود، هوا رو میبلید. داشت بودن رو سر میکشید. گشنه بود، سیر نمیشد. زنی که کنارش بود دستشو گرفته بود، گوششو گذاشته بود روی دیوار، میگفت: از بیرون صدای باد زندگی میاد. میگفت اگه چشمامو باز کنم فقط صدا میمونه. مرد بهش گفت: چشماتو باز نکن. بلندگوی مترو دوباره خواند: ایستگاه بعد، احساس. مترو لرزید. نور قرمز شد. بوی زمین اومد. پوستم از دل خلأ جوونه زد. مترو گفت: هر احساسی که داری تصویری از خودته. بیرون موج بود، ولی هر موج خودم بودم. یه بچه از دل اون زن کشیده شد بیرون. تا رسید به درب مترو همینطور بزرگ می شد. کنار در که رسید حدوداً یه 6 سالی داشت. حواسم رفت به چکی کردن بستنیش رو کف مترو که یهو به من گفت: هنوز نیومدی؟ گفتم نه. بهم خندید و گفت: مجبوری. گفتم کی مجبورم کرده؟ خندید و بهم گفت: خودت. یادت نمیاد؟ بلندگوی مترو خواند: ایستگاه بعدی، یاد. دوباره همان زنی که آن طرف پیش آن مرد نشسته بود و چشمانش را بسته بود را دیدم. این بار شکمش ورم کرده بود. من خودم را داخل او احساس می کردم. به سمتش رفتم. مرا گرفت. به آغوش گرمش. مهربانیش فریب کافی بود برای ماندن در دام بودن جهان. آهسته در گوشم گفت: میخوایی با من باشی؟ کافی بود بگویمش نه تا مثل دوباره قبل از قطار و جهان سقطم کند. این بار فرق داشت. آماده بودم. میخواستمش. تمام وعده های شیر گرمش را باور کرده بودم. او میگفت تمام راز اشک و لبخند را میداند. تنها راه همین بود که با او باشم تا از سر بودن سر در بیاورم. درباره نبودن همه چیز را میدانستم، اما دیگر تردیدی نبود که باید میبودم. مترو سخن گفت: من حافظه جهانم. هر رد پایی از تو در من باقی میماند. گفتمش پس تو خدایی؟ گفت نه نه نه، فقط صدای راه برگشت به خودم. نور خاموش شد. بلندگو این بار آرام نگفت، فریاد زد: ایستگاه بعدی، شکوه رنج. دختر بچه ای داشت شعری میخواند. بلندگویی کوچک به کمر و میکروفونی صورتی به دست. عجب که او غمگین میخواند، ولی چرا من او را که دیدم خندیدم؟ چقدر واقعی بود. با همه مردم مترو فرق داشت. چیزی برایش مهم نبود انگار. داشت زندگی میکرد. از جای پای او گلهای صورتی شکوفه میزد. هرچند غمگین بود ولی او از همه بیشتر شبیه خودش بود. وقتی میخواند رنج با پرتوی نوری از گلوی او خارج میشد و با صدای قطار یکی میشد. ولی دیگران که سخن میگفتند از دهانشان هیچ نوری نمیپرید. او که میخواند دیگران چشم از او میدزدیدند و نگاهشان معنای تاریکی را به سمت من شلیک میکرد.
شاید میترسیدند در باتلاق جهان او گرفتار شوند. از لنجشان احساس گناه آویزان بود. ترس از گونه هایشان چکه میکرد. خوشبختانه که او برایش صدای هیچ چکه‌ای مهم نبود. فقط پولها را میگرفت و قلب من موفقیتش را جشن میگرفت. قطار از دل تاریکی به نور رسید. بلندگو گفت ایستگاه بعد تصمیم. مترو ایستاد. هیچ صدایی نبود. مترو سخن گفت. ادامه میدی یا برمیگردی؟ گفتم برگردم کجا؟ به نبودن؟ مترو آروم و وسوسه کنان گفت امترا. ترسیدم از انتخاب برگشتن، اما ترسم طمع زندگی داشت. با خودم گفتم یا کسی در من نجوا کرد، نمیدونم، ولی فهمیدم در امن بودن هیچ تولدی نیست. اگه ادامه بدی درد میکشی، ولی درد میتونه تو رو واقعی کنه. ولی این بار مجبور بودم که انتخاب کنم. گفتم ادامه بده. ریل جان گرفت. بلندگو درد کشید و زار زد و فریاد زد. ایستگاه بعدی زایش. چیزی درون من شکافت. نه صدا، نه نور، فقط حس افتادن بی پایان در خود. زمان ایستاده بود، یا شاید تازه شروع کرده بود به تپیدن، نمیدونم. مترو خاموش شد. ریل ها دیگه نمی جنبیدن. اما در سکوت فلز حسی بود شبیه بیدار شدن در خوابی که خود خواب بود انگار. هیچ تصویری نبود، فقط آگاهی خامی که نمیدانست کجاست. و از درون آن خامی پرسشی چون موج بلند شد. اگر منم، پس کی مرا میبیند؟ پاسخی نیامد. تنها ارتعاشی از دور، مثل انعکاس صدایی که صاحبش هنوز زاده نشده داشت میآمد. حقیقت داشت لایه لایه باز میشد. نه برای آشکار شدن، بلکه برای بلعیدن خودش. هر موجی که از من برخاست به من برگشت. هر فکر، هر لرزش از درون من عبور کرد و چیزی در من کاشت. ردی از آگاهی، ردی از درد. در میان این فروپاشی بی جهت ناگهان فهمیدم زایش گسترش نبودن نیست. تمرکز آن است در یک نقطه. آن نقطه من بودم. نه بدن، نه روح، نه واژه. یک فشردگی بینام که از شدت بودن در حال شکستن بود. سکوت و بعد نخستین من. نه صدایم بود، نه اندیشه‌ام، بلکه حضوری که خودش را دید و از دیدن خجالت کشید. مترو دیگر نبود. ریل ها درون من فرو رفته بودند، مثل استخوان‌های ذهن. و در عمق آن خلأ آرام گفتم من هستم. من هستم. من هستم. جهان از همان جمله متولد شد تا من همان زن را که در ایستگاه یاد دیده بودم دوباره ملاقات کنم. آغوش گرمش را چشیدم. از شیرش که نوشیدم راز اشک و لبخند بر من برملا شد. من گریه می کردم و می خندید. هر دو صدا با هم درآمیخته شدند. یک صدا شدند و من آرام شدم. همه چیز ساکت شد. نه قطاری مانده بود، نه ریل. فقط من بودم و پژواکی که از درونم می آمد. دریافتم که مترو هیچ وقت بیرون از من نبوده. ریل ها، واگن ها، صداها، همه راههایی بودند که در من ساخته می شدند تا من از درون خودم عبور کنم. حالا دیگر جهان من بودم، نه آغازی نه پایانی، فقط جریان مداوم آمدن. صدای مترو از جایی بسیار نزدیک گفت به خودت رسیدی؟ گفتم شاید. پس برو دوباره از نو. از نو؟ از نو؟
نور لرزید، واگن دوباره جان گرفت، اما این بار صدای بلندگو از گلوی من بیرون آمد. فریاد زد: ایستگاه بعدی تو.